سبحان الله. چه قدرتی است تو این کوه، همین اندازه که روی زمینه چند برابر زیر زمینه، ریشه دوانده تو لایه های زمین، زمین رو داره کنترل میکنه. خب خداوند مخلوق قوی تر از کوه هم داره. چیه؟ آهن. ما سوره‌ای در قرآن داریم به اسم سوره الحدید. بعضی از عزیزان فکر میکنن همه سوره های قرآن نمازه، نماز و روزه و زکات و حج و شنیده بودید سوره الحدید، سوره آهن؟ خداوند درباره آهن چی میگه؟ میگه انزلنا الحدید فیه بأس شدید. سبحان الله. یعنی خداوند آهن رو از بالا انداخته، میگه انزلنا، ما آهن رو نازل کردیم، فرو فرستادیم. و انزلنا الحدید فیه بأس شدید، درش بأس هست، قدرت هست، قدرت خیلی شدید هست. این پیکرها و با قدرت برق وقتی با هم میشه و این پتکا و وقتی میزنی به صخره، صخره متلاشی میشه. برید دنبال خواص آهن بگردید. پس کوه قوی است، زمین رو مهار کرد، کنترل کرد، آرام کرد. آهن قوی است، صخره ها رو متلاشی میکنه. از آهن هم مخلوق قوی تر خدا داره، آتش. آتش آهن رو ذوب میکنه مثل این آب. سبحان. روان، همین آهن سخت روان میشه مثل آب، موم میشه تو دست آهنگر، میچرخوندش به هر شکلی که دلش بخواد. سبحان الله. بریم بالاتر، از آتش هم قوی تر داره خداوند مخلوقی، آب. این حالا اینجا ظرافتش پیدا نیست، اگه شیشه ای بود خیلی ظریف بود. این آب. به نظر شما من یه انگشتم بزنم تو این دیوار، و ما گفتیم که صخره بعدش آهن، ما میگیم که کوه قوی تر از زمینه و آهن قوی تر از کوهه. بعد میگیم آتش قوی تر از آهنه. بعد میگیم آب قوی تر از آتشه. یعنی آب چند مرحله قوی تره. ولی اگر من انگشتم بزنم تو این آب خیلی لذتم میبره، شادم میشه، نوازشم میشه، انگشتم هم سر جاشه. ولی الان بزنم تو این دیوار له میشه، خونالود میشه. یا این مشت بزنم تو یک ظرف سطل آب، چه راحت فرو میره و چقدر روح و روان من تلطیف میکنه. ولی این مشت رو بزنم به یه دیواری، حالا به یه آجوری، به یه بلوکی، اینا همش یا خرد میشه یا خونالود میشه.